بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، دوستان و یاران گرامی، عرض سلام و ادب دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما هستیم با برنامه آداب عبادت از شبکه جهانی شارجه. ما در برنامه گذشته در مورد آداب روزه صحبت کردیم و همچنین در مورد این آداب صحبت میکنیم. یکی دیگر از آداب روزه اینه که انسان مسلمان در افطاری اسراف نکند، در خوردن افطاری افراط و زیاده روی نکنه. مسلماً هر انسان روزه‌داری وقتی که 12 13 یا 14 ساعت یا بیشتر از خوردن به آشامیدن دست میکشه، خب گرسنه‌اش میشه، تشنه‌اش میشه و ممکنه ضعف کنه و به مجردی که اذان گفته میشه، اذان مغرب گفته میشه و شخص افطار میکنه، خب این شخص ممکنه به یک باره بخواد غذاهای زیادی رو بخوره. این گونه خوردن در صورتی که انسان 14-15 ساعت از خوردن آشامیدن دست کشیده به یک باره بخواد وارد این معده بشه، آسیب‌های جبران ناپذیری به انسان وارد میکنه. چون حقیقتش معده توانایی این همه یا تقبل این همه غذا رو ممکنه نتونه بکنه به یک باره. پس بهتر اینه که انسان وقتی که اذان میگه کم کم بخورد و چنان که در روایت اومده رسول الله صلی الله علیه و وقتی که افطار میکردن با رطب افطار میکردند و اگر رطب نبود با خرما و اگر خرما نبود با آب. بهتر اینه که انسان وقتی که افطاری میکنه چند دونه رطب بخوره یا خرما بخوره و آبی بیاشامد، یا حالا اگر کستری چیزی هست، کاستار یا چیزهای دیگری که حالا دلش میخواد یا طبعش میکشه خوبه. ولی از نظر پزشکی هم امروزه گفته میشه که خوردن دوغ، یعنی آشامیدن دوغ به هنگام افطاری برای انسان ضرر داره، چون دوغ طبیعت سردی داره و این سردی ممکنه باعث ایجاد بیماری هایی بکنه برای اون شخصی که تازه افطار کرده. پس این دوغی که طبیعت سردی داره وقتی که انسان این دوغ رو میخوره انسان رو بیحال میکنه. پس انسان روزه‌دار وقتی که افطار میکنه و از روزه خارج میشه و اذان گفته میشه و شروع میکنه به افطار کردن، نگاه کنید رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودند که انسان با رطب افطار بکنه. رطب طبیعت خرما یا رطب اینه که گرم، طبیعت گرمی داره و بسیاری از املاح و ویتامین هایی داره و اون شکری که در شکر طبیعی که در خرما هست که بدن نیاز به جذب اون داره. وقتی که معده خالی باشه و انسان این رطب رو میخوره، این رطب و این ویتامین هایی که در رطب و یا خرما هستش خیلی راحت جذب بدن میشه و بدن اون نیرویی که ازش تحلیل رفته و اون نشاطی که ازش گرفته شده به دست میاره. حالا اگر ما بخوایم به یک باره همه چی رو هم بریزیم، خرما گرفته، دوغ گرفته و انواع و اقسام خوراکی‌های دیگر بخوایم روش بریزیم، انواع شیرینی و اینها رو بریزیم روی هم، خب این باعث میشه که یک حالت تخمیر و یک حالت گندیدگی در معده به وجود بیاد، چون این همه دیگه معده نمیتونه اینها رو همه هضم بکنه به یک باره. وقتی که این همه چیز شما امتحان بکنید در بیرون، همه چی رو مخلوط هم بکنید، نگاه کنید چگونه به یک باره
زود این خراب میشه و تعفن پیدا میکنه. پس خوبه که انسان این همه زیاده روی در خوردن نکنه و اسراف نکنه به هنگام افطار. و هر کسی که این گونه زیاده روی هم میکنه خودش متوجه میشه که حالا وقتی که این همه غذا خورد دیگه اصلا حال بلند شدن نداره، یه طوری سست و تنبل میشه که دیگه بلند شدنش و برای نماز خوندنش و عبادتش هم خیلی مشکل پیش میاد. پس این هر انسان مسلمانی باید مد نظر داشته باشه که این کار رو انجام نده و زیاده روی نکنه. مقدار کمی اکتفا میکنه، میره نماز میخونه. خب وقتی که رفت نماز خوند، بین نماز و افطاری حداقل یه نیم ساعتی طول میکشه. خب این نیم ساعت معده کم استراحت هم کرده میایی و بعد غذا میخوریم. از دیگر آداب عبادت روزه دعا کردن هنگام افطاری. این خیلی مهمه که انسان مسلمان وقتی که این عبادت عظیم و این رکن عظیمی که انجام داده که همون روزه باشه و میخواد از روزه خارج بشه و از روزه بیاد بیرون، برای این شخص که این عبادت رو انجام داده یک دعایی هست، یک به حساب بگیم جایزه‌ای هست. خداوند براش تعیین کرده یک جایزه و دعوت و دعایی هست که خداوند عطا کرده به این بنده که ای بنده من، تو هنگام افطار کردن اجازه داری این دعا را بکنی و دعات هم اجابت میشه هنگام افطار کردن. و رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرمایند ان للصائم عند فطره لدعوة ما ترد. ان للصائم عند فطره لدعوة ما ترد. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که برای شخص روزه‌دار هنگام افطار کردن دعایی هست که هرگز این دعاش رد نمیشه. یعنی خداوند به شما این جایزه رو داده که دعا بکن، هر چی دلت میخواد دعا کن، برای دین دنیا و آخرتت هنگام افطاری دعا بکن و این دعای شما برخورد نداره، یعنی رد کرده نمیشه، پذیرفته میشه این دعات. و عبدالله ابن عمرو رضی الله عنهما همیشه هنگام افطار کردن میفرمود اللهم انی اسألک برحمتک التي وسعت كل شيء ان تغفر لي. اللهم انی اسألک برحمتک التي وسعت كل شيء ان تغفر لي. عبدالله ابن عمرو ابن العاص این دعا را میکردن هنگام افطاری که بارالها من از تو درخواست میکنم، انی اسألک برحمتک التي، یعنی درخواست میکنم از اون رحمتی که همه چیز رو در رحمتت، که رحمت شما یعنی رحمت الهی، از رحمتت بارالها، اون رحمتی که همه چیز رو در بر گرفته، درخواست میکنم که ان تغفر لی، که گناهان مرا بیامرزی. خب این بهترین دعاست که انسان برای خودش دعای مغفرت بکنه، برای فرزندانش دعای مغفرت بکنه، برای پدر و مادرش دعای مغفرت بکنه، دعای هدایت بکنه، دعای خیر بکنه، دعای رزق و روزی بکنه، دعای توفیق و انابت به همه، به خودش و تمام خانوادهش و تمام مسلمانان عطا بکنه. و این دعا خیلی مهمه که انسان هنگام افطار کردن وقتی که مؤذن اذان میگه و الله اکبر شروع میشه و شما آماده میشید که افطاری بکنی، قبل از اینکه حالا اون خرمای اون آب و خرما بخوری یا اون آب رو بنوشی، دعا میکنی برای خودت. و رسول الله صلی الله علیه و سلم هنگامی که دعا یعنی افطار میکردن این دعا رو میکردن ذهب الظما وابتلت العروق و ثبت الاجر ان شاء الله. ذهب الظما یعنی تشنگی برطرف شد. ذهب الظما
تشنگی برطرف شد. و ابتلت العروق و رگها تر شدن یا سیراب شدن. و ابتلن تر شد. و ابتلت العروق و رگها تر شدن. وقتی که انسان آب میخوره خب دیگه این آب برای بدن خوبه و کل جسم رو سیراب میکنه. و ابتلت العروق، رگها تر شدن یا سیراب شدن. و ثبت الاجر انشاءالله، و اجر روزه هم به اذن الله و به امر الهی ثابت شد. خب این دعا را انسان میکنه: ذهب الظمأ و ابتلت العروق و ثبت الاجر انشاءالله. این دعایی است که هنگام افطاری هیچ انسان مسلمانی فراموش نکنه. حالا ممکنه بسیاری از ماها توجه نمی کنیم، حالا از بس که تو فکر خوردن هستیم خب دیگه همه چی فراموش میکنیم. حتی بسم الله گفتن هم ممکنه به هنگام افطار کردن همه چی رو فراموش بکنیم. فقط هم موقع همون ریختن اون غذا توی معدمون است. همه چیز با تأنی، همه چیز با یعنی عمل درست، با کار درست، با درایت درست انسان انجام بده. وقتی از انسان گرفته نمیشه این دعا کردن. شما که 14 ساعت یا 13-14 ساعت یا 15 ساعت تحمل کردید، 1 دقیقه دیگر هم تحمل داشته باش. این دعا را برای خودت بکن که نفع دنیا و آخرت درش نهفته هستش. از دیگر آداب روزه تلاش کردن در دهه آخر رمضان. تلاش کردن در دهه آخر رمضان. 10 روز آخر رمضان انسان در این 10 روز همت بکنه، تلاش بکنه، زحمت بکشه و در عبادت و طاعت و بندگی. و از حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها روایت است که می‌فرمودند کان رسول الله صلی الله علیه و سلم اذا دخل العشر احیا اللیل و ایقظ اهله و جد و شد المئزر. حضرت عایشه صدیقه می‌فرمایند که وقتی که 10 روز آخر رمضان داخل میشد، پیامبر صلی الله علیه و سلم شب را زنده‌داری میکرد و خانواده‌اش رو بیدار میکرد و بسیار تلاش میکرد. و شد المئزر مقصود اینه که دیگه از همبستر شدن با همسرانش هم کناره میگرفت. یعنی دیگه فقط اختصاص میداد این 10 شب آخر رمضان رو به عبادت و طاعت و بندگی و به اعتکاف میشستند. از دیگر آداب روزه اعتکاف نشستن، اعتکاف کردن در 10 شب آخر رمضان. و این سنتی است از رسول خدا صلی الله علیه و سلم که به یاد مانده و رسول خدا صلی الله علیه و سلم در هر رمضان 10 شب آخر رمضان رو به اعتکاف نشستند. اما در سالی که در اون وفات یافتن رسول الله صلی الله علیه و سلم 20 روز اعتکاف نشستند. یعنی از شب 11 رمضان به اعتکاف نشستند. حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها می‌فرمایند که کان یعتکف العشر الاواخر من رمضان حتی قبضه الله. حضرت رسول خدا صلی الله علیه و سلم 10 شب آخر رمضان به اعتکاف می‌نشستند و این به این منوال و به این روال می‌رفتند و ادامه میدادند تا اینکه خداوند او را قبض روح نمودند. یعنی تا سالی که از دنیا رفتن رسول الله صلی الله علیه و سلم هر رمضان 10 شب آخر رمضان رو به اعتکاف می‌نشستند. از دیگر آداب روزه جستجو کردن شب قدر هست. به دنبال شب قدر بودن، تلاش کردن برای دریافت کردن شب قدر و اون شبی که بهتر است از 1000 ماه. و سوره هم در قرآن هست به این نام، سوره قدر. و حضرت عایشه صدیقه از رسول خدا صلی الله علیه و سلم روایت میکنن که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند تحروا لیلة القدر فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان. میگه در جستجوی شب قدر باشید در شبهای تاک از 10 شب آخر رمضان.
و در روایتی اومده التمسوها، جستجو کنید شب قدر رو در شبهای وتر و شبهای تاک 10 شب آخر رمضان، یعنی 21 23 25 27 29 این گونه. و از ابو هریره رضی الله عنه روایت هست که رسول خدا صلی الله علیه و فرمودن من قام لیلة القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. کسی که شب قدر را زنده‌داری کنه از روی ایمان و طلب اجری از خداوند، گناهان ما قبلش همه آمرزیده میشه. پس شب قدر شب بسیار گرانبها و گران قدری است که عبادت در اون شب از 1000 ماه بهتر است. از 1000 ماه بهتره. 1000 ماه تقریبا بگیم طول عمر یک انسان، تقریبا 83 سال و چند ماه میشه. 1000 ماه، هر سالی 12 ماه. تقریبا 3 سال میشه. 83 سال و چند ماه. پس این اجر و فضیلت شب قدر هستش که ما باید در پی دریافت اون باشیم و در جستجوی اون باشیم که شب قدر رو دریابیم. از دیگر آداب روزه خارج کردن زکات فطر است. زکات فطر رو انسان مسلمان بده. زکات فطر واجب است بر هر انسان مسلمانی، چه کوچک، چه بزرگ، چه زن، چه مرد و چه برده، همه باید این زکات رو پرداخت بکنن. و علما گفتن که درسته که انسان از اول رمضان اخراج بکنه یا اینکه 2 روز یا 3 روز قبل از به آخر رسیدن رمضان. ولی وقت وجوبش کیه؟ وقتی که آفتاب آخرین روز از رمضان غروب میکنه و ماه دیده میشه و تا قبل از رفتن به نماز عید وقتش هست. یعنی اگر کسی دیگه پرداخت نکرد و نماز عید شد و پرداخت نکرد، دیگه صدقه از صدقات حساب میشه، دیگه زکات فطر حساب نمیشه. پس قبل از رفتن به نماز عید باید حتما این زکات داده بشه. و حالا 1 روز یا 2 روز قبل از عید هم میشه پرداخت کرد و درسته و اشکالی در اون نیست. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که بتونیم این آداب رو رعایت بکنیم تا اینکه اجر کاملی نصیب ما بشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.